سلام علیکم خانم امپراتور، خوش اومدید. شایومه تازه به خوب ایستادم گوه یه چایی راست کنم بخرم اجاره بتونم برم یه خورده بیمه بیارم. این دای ده ختومه ارترسیم باعث چره. ها خوب خیلی ممنون چه خبران شدی. دیگه اون رو بارندگی داره ها. ایده هم خیلی باد یا اون شو هم بارون زیبو. باید کردی تو. میخوام بجا بخواب. چقدر باد شدید یا پله. یعنی از شو تا حالا یه سره داره باریایی. یه قدر تاثیر به این بار. چی میگفتم الان همین کلبه نوستان خرابی که نمیقاره. قندر به صورت بسته بندی یعنی هر وقت اون میکنه ای بومرا میو یا خالیش کنه یا پلاستیک نمیشورا میشه یا هشیت خزندی های بوش بالا بس سبال یا حضرت عباس
Anne benim. Ja, deel met ons besteed. Maar dan nog bouwen, dus ik vind het niet genoeg. درد میخوره مثلا خرابیان ایتالیا ده تو آورده این نسخه که حتما به این بیاونه اون رو درد میخوره
از او با ندار باش بدبخت اون رژیمش. Yok canım. Aynı tarafta. Ben de. Aparatur kaç çarşı ne iru. Çarşı bağlı ne almış. وای خدایا خدایا تیرمی بکسی کل به بار برداشتم گوسنه من و بیده کامینه بیانومه یه غذا راست کنم خدایا بشکن دوار بار و بار روه نواستا دوار بار و بار گوش آستا او از با مسئله به قدیم گیرم بگیر روه اگه بازونیم ندیدیم که درو نچه بین خدایا گوسنمه یه خورده غذا راست کنم بخورم یه تغییری داشتم میگه برای کنم غذا بخورم میگه نهاده خدا نمی فالا دستم باش بینه چه تمیزه
بایا لا اله الا الله شو نیست گازه داشت و این نامش کوه همیشه ناریه سرش ده سمزاج بیده خواهی راست کنه داره بزنم او از بارو طوفان شدید یا زیبار بارون
با نیمه بیشتر باشید. Bari راهی می‌دازم که نام بگیره چه باونه بش کرنو
قديش مثلا غدا قديش باریا بارون مجبورم که می داخل دفعه بشورم. بعد بخوری بهتر جمع‌تری بهتر. Una vaca mozzarella.